کانویر B-36 اولین پرنده حامل بمب اتمی، دارای بزرگترین موتور پیستونی جهان، بیشترین طول بال و غیره و غیره. کانویر B-36 یک بمب افکن استراتژیک بود که توسط شرکت کانویر ساخته شد و توسط نیروی هوایی ایالات متحده آمریکا به خدمت گرفته شد. موتورهای پیستونی استفاده شده در این بمب افکن در میان هواپیماهایی که تاکنون ساخته شده بزرگترینه. همچنین دارای بیشترین طول بال در میان هواپیماهای جنگی که تا الان ساخته شده هستش، چیزی معادل 70 متر. قابل ذکره که طول بالهای این بمب افکن حتی از بسیاری هواپیماهای غول‌پیکر ترابری همچون IL-76 بیشتره. B-36 اولین بمب افکن با قابلیت حمل بمب اتمی محسوب میشه. این بمب افکن دارای شعاع عملیاتی 9700 کیلومتر و بیشترین ظرفیت بارگیری 33000 کیلوگرمه. B-36 اولین بمب افکن عملیاتی قاره‌پیما به شمار میره. این بمب افکن دارای چنان مشخصات درخشانی بود که برای نیروی هوایی آمریکا به یک شاخص تبدیل شد. بمب افکن B-36 بزرگترین هواپیمای جنگی ساخت آمریکاست. B-36 یک بمب افکن دوران جنگ سرد همچنان به عنوان بزرگترین هواپیمای جنگی ساخت آمریکا رکورد داره. این در شرایطیه که از آخرین روز خدمت B-36 بیش از 7 دهه میگذره. بمب افکن B-36 در اواخر دهه 1940 با هدف سفر رفت و برگشت از نیوانگلند در آمریکا به لنینگراد در شوروی سابق بی‌نیاز از سوختگیری طراحی شد. در شرایطی که تنش‌های جنگ سرد رو به افزایش بود، توانایی مقابله با تهدیدات موشکی شوروی برای آمریکا از اهمیت ویژه‌ای برخوردار شده بود. بمب افکن B-36 پس از ورود به نیروی هوایی آمریکا به عنوان یک عامل بازدارنده قدرتمند عمل کرد. اما این هواپیما در هیچ عملیات رسمی حضور پیدا نکرد. تاریخچه کوتاهی از شکلگیری بمب افکن B-36. نیاز به یک بمب افکن راهبردی که توانایی پیمودن هزاران کیلومتر بی نیاز از سوختگیری رو داشته باشه طی جنگ جهانی دوم برای آمریکا آشکار شد. بر همین اساس مقامات آمریکایی به این نتیجه رسیدن که توسعه یک بمب افکن با برد حداقل 9000 کیلومتر ضروریه. با پیشرفت جنگ اقیانوس آرام، نیاز به بمب افکنی که بتونه از پایگاه‌های موجود در هوایی به ژاپن برسه، توسعه بمب افکن B-36 پیسمیکر رو تسریع کرد. در همین زمان آمریکا تولید اولیه 100 فروند B-36 رو به شرکت کانویر سفارش داد. در سال 1946 این بمب افکن عظیم الجثه نخستین پرواز خودش رو انجام داد. مشخصات و قابلیت‌های B-36. در شرایطی که مقامات آمریکایی در ابتدا خواهان بمب افکنی بودند که بتونه بی‌نیاز از سوختگیری مسافت کمتر از 9600 کیلومتری رو طی کنه، B-36 بسیار فراتر از این انتظار رفت. برد فرآوری این هواپیما 16000 کیلومتر بود با طول دو سربال 70 متر و 10 سانتی متر. B-36 همچنان عنوان طولانی ترین طول بالها رو در میان هواپیماهای جنگی حفظ کرده. از نظر مهمات، بمب افکن B-36 تا خرخره مسلح بود. این هواپیما میتونست در بیشترین حالت تا 39000 کیلوگرم بمب‌های هسته‌ای یا متعارف رو حمل کنه. این ظرفیت حمل سلاح بیش از 6804 کیلوگرم بیشتر از بمب افکن B-52 فعلی نیروی هوایی آمریکاست. در حالت عادی B-36 با 33000 کیلوگرم بمب مسلح میشد. شش پیشرانی پیستونی شعاعی آر 534,360 ساخت شرکت پرت اند ویتنی، هر کدوم با قدرت 3800 اسب بخار،
همراه با 4 پیشرانی توربوجت G19 47 جنرال الکتریک نیروی مورد نیاز برای حرکت این هواپیمای غول‌پیکر رو تامین می‌کردند. B-36 توانایی دستیابی به بیشینی سرعت 700 کیلومتر بر ساعت رو داشت. سرعت کروز این بمب‌افکن نیز 370 کیلومتر بر ساعت بود و میتونست تا 43600 پا معادل 13300 متر اوج بگیره. برد رزمی B-36 برابر با 6413 کیلومتر بود که امکان حمله به ژاپن از جزایر آلیوتی رو فراهم نمی‌کرد، اما میتونست از ایسلند به برلین حمله کنه. تمامی بمب‌افکن‌های B-36 تولید شده به غیر از 5 فروند برای نمایش در موزه اسقاط شدند. بمب‌افکن B-36 اولین پرواز خود را در سال 1946 انجام داد و در سال 1959 بازنشسته شد. مجموعاً 384 فروند از این غول پرنده تولید شد. در تصویری که به تازگی منتشر شده، عظمت بمب‌افکن B-36 به طور شگفت‌انگیزی به نمایش گذاشته شده. در این تصویر بالهای غول‌پیکر این بمب‌افکن در کنار کارکنان قرار گرفته و تناسبی خیره کننده رو به وجود آورده. این تصاویر به وضوح نشون میده که B-36 چه ابعاد عظیمی داشته و ساخت اون چه چالش‌های بزرگی رو به همراه داشته. کانویر B-36 یک بمب‌افکن استراتژیک بود که توسط شرکت کانویر ساخته شد و توسط نیروی هوایی ایالات متحده آمریکا به خدمت گرفته شد. موتورهای پیستونی استفاده شده در این بمب‌افکن در میان هواپیماهایی که تاکنون ساخته شده بزرگترینه. همچنین دارای بیشترین طول بال در میان هواپیماهای جنگی که تا الان ساخته شده هستش، چیزی معادل 70 متر. B-36 اولین بمب‌افکن با قابلیت حمل بمب اتمی محسوب میشه. این بمب‌افکن دارای شعاع عملیاتی 9700 کیلومتر و بیشترین ظرفیت بارگیری 33000 کیلوگرمه. B-36 اولین بمب‌افکن عملیاتی غاره‌پیما به شمار میره. این بمب‌افکن دارای چنان مشخصات درخشانی بود که برای نیروی هوایی آمریکا به یک شاخص تبدیل شد. بمب‌افکن B-36 بزرگترین هواپیمای جنگی ساخت آمریکاست. ممنونم که تا انتهای این برنامه همراه ما بودید. لطفاً لایک و سابسکرایب کانال هم فراموش نشه. نظرتون رو در مورد B-36 این غول پرنده برامون بنویسید.